آموزش میخوام یک الگوی اساس بالاتنه بدون پنس رو بهتون آموزش بدم که ترکیبی از متد مولر و سایر متد هاست که تنخوری بسیار زیبا داره و لباسی که با این الگو میدوزین اصلا نیازی به پروگیری نداره. شما از این الگو میتونین در تمام سایزها استفاده بکنین. اگر دوست دارین این الگو رو یاد بگیرین تا پایان ویدیو همراه من باشین. برای رسم الگوی بالاتنه با این روش شما احتیاج به یک سری از اندازه ها دارین که روش اندازه‌گیری روی بالاتنه رو قبلا توی یک ویدیو آموزشش رو براتون گذاشتم. یک سری از این اندازه ها رو ما باید از روی اندام شخص به دست بیاریم. یک سری از اندازه ها رو با استفاده از فرمول محاسبه میکنیم. اولین اندازه‌ای که بهش احتیاج داریم اندازه قد بالاتنه پشته که از روی بدن شخص قد بالاتنه پشت رو حساب میکنیم. اندازه بعدی اختلاف بالاتنه پشت و جلوه. توی خانم ها به دلیل برجستگی حجم سینه اندازه بالاتنه پشت و اندازه بالاتنه جلو یک مقدار با همدیگه متفاوته و بالاتنه جلو بزرگتر از بالاتنه پشته. حالا این اختلاف میتونه بین 2 تا 4 سانتی متر باشه. اگر شخصی دور سینه 75 تا 80 داشت، شما از این الگو میتونید برای کودکان هم استفاده بکنین. اگر دارین الگو رو برای یک کودکی میکشین که هنوز برجستگی سینه نداره یا حتی خانم هایی که دور سینه اونها 75 تا 80 سینه اونقدر برجستگی نداره، اختلاف بالاتنه پشت و جلو 0. اگر که دور سینه بین 80 تا 90 بود، اختلاف بالاتنه پشت و جلو رو 2 در نظر میگیریم. اگر دور سینه 90 تا 100 بود، اختلاف رو 3 در نظر میگیریم و برای دور سینه های 100 به بالا اختلاف رو 4 در نظر میگیریم. حالا اگر که شخصی سینه خیلی بزرگی داشته باشه، قطعا اختلافش از 4 بیشتر میشه، ولی ما دیگه مجاز نیستیم که روی الگو بیشتر از 4 سانت رو به عنوان اختلاف در نظر بگیریم. در این حالت جلوی لباس به خاطر اینکه برجستگی سینه زیاده، یک مقدار خیلی کم به سمت بالا کشیدگی پیدا میکنه، ولی خب چون این الگو یک الگوی آزاد و بدون پنسه، این مقدار زیاد توی لباس به چشم نمیاد. خب اندازه بعدی اندازه کارور پشته که روی بدن شخص این اندازه رو ما به دست میاریم و 1/2 رو احتیاج داریم. یعنی کارور پشت هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنیم و اون عدد عددیه که ما میخوایم توی الگو ازش استفاده کنیم. اندازه بعدی اندازه سرشانه است که باز این رو روی بدن شخص به دست میاریم. اندازه دور سینه که مجدد به 1/2 احتیاج داریم. دور سینه شخص رو اندازه میگیریم، هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنیم و این 1/2 رو توی الگو ازش استفاده میکنیم. اندازه بعدی اندازه دور باسنه که مجدد 1/2 رو حساب میکنیم. دور باسن شخص رو که اندازه گرفتیم، هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنیم و این عدد رو توی الگو ازش استفاده میکنیم. اندازه های بعدی 3 تا اندازه بعدی اندازه هایی هستن که از طریق فرمول اونها رو محاسبه میکنیم. اندازه دور گردن، 1/2 فاصله سینه و بلندی سینه است. اندازه دور گردن رو اینجوری به دست میاریم که میایم دور سینه شخص رو هر چقدر که هست 1/20 رو حساب میکنیم. یعنی دور سینه رو تقسیم بر 20 میکنیم. الان اینجا برای این شخص دور سینه 92 بود. 92 رو تقسیم بر 20 میکنیم و بعد به اضافه 2 سانتی متر ثابت میکنیم. این میشه عدد دوره گردن. الان من 92 رو تقسیم بر 20 بکنم به اضافه 2 بکنم میشه 6.4. مقدار بعدی 1/2 فاصله سینه است که شما 1/2 فاصله سینه رو روی بدن هم میتونین به دست بیارین. متر رو روی برجستگی سینه میذارید و تا برجستگی سینه مقابل رو حساب میکنید. یعنی فاصله 2 تا برجستگی سینه رو حساب میکنید، هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنید. ولی اگر از طریق فرمول این اندازه رو به دست بیاریم، خب اندازه قطعا دقیق تره. برای فرمولش اینجوری حساب میکنیم که میایم دور سینه رو هر چقدر که بود تقسیم بر 10 میکنیم، یعنی 1/10 رو به دست میاریم و به اضافه نیم سانت ثابت میکنیم. الان دور سینه برای من 92. 92 رو تقسیم بر 10 میکنم میشه 9.2. به اضافه نیم سانت ثابت میکنم میشه 9.7. این 9.7 میشه نصف فاصله 2 تا سینه. خب حالا بلندی سینه. باز بلندی سینه رو روی بدن هم میتونید به دست بیارید. متر رو میذارین گوشه گردن و تا نوک سینه رو اندازه میزنید. این میشه بلندی سینه. اما باز اگر از طریق فرمول حساب کنید، اندازه شما دقیق تر و بهتره. میاد 1/4 دور سینه رو حساب میکنید. دور سینه هر چقدر که بود تقسیم بر 4 میکنید و بعد به اضافه 3 سانتی مترش میکنید. خب الان من 92 رو تقسیم بر 4 کردم به اضافه 3 کردم که شد
26. حالا این اندازه ها رو که به دست آوردیم میریم و الگوی بدون پنس بالاتنه رو رسم می‌کنیم. بدون پنسی که میخوام بهتون آموزش بدم یک الگوی بدون پنس مولر آسان شده است. خود الگوی مولر نیست، تلفیقی از الگوی مولر و یک الگوی دیگه است که آسان‌تره ولی تنخوری بسیار زیبا و بدون نقص داره و تمام سایزها هم میتونن ازش استفاده کنن. قبلا الگوی بدون پنسی که توی کانال گذاشته بودم اون الگو مخصوص سایزهای کوچیک تا 42 بود و برای سایزهای بالاتر گفتم که اون الگو مناسب نیست. اما این الگویی که الان میخوام بهتون آموزش بدم برای تمامی سایزها و حتی کودکان هم قابل استفاده است. برای رسم الگو اولین کاری که میکنم از گوشه کاغذ سمت راست یک خط صاف رسم میکنم. بالای این خط رو میذارم نقطه شماره 1. از نقطه شماره 1 به اندازه قد بالاتنه پشت پایین میام. الان قد بالاتنه پشت رو من اندازه میزنم و میشه نقطه شماره 2. از نقطه شماره 2 به اندازه 20 الی 22 سانتی متر پایین میام و یک علامت دیگه میزنم و میشه نقطه شماره 3. نقطه شماره 2 و نقطه شماره 3 رو به سمت داخل به سمت چپ الگو گونیایی میکنم. برای گونیایی کردن هم بارها بهتون گفتم قاعده گونیا رو میذاریم روی ضلعی که داریم و به صورت یک زاویه صاف و 90 درجه و این خط رو میکشم. خط شماره 2 هم نقطه شماره 2 رو هم به همین ترتیب گونیایی میکنم. خط شماره 2 میشه خط کمر و خط شماره 3 میشه خط باسن. روی خط کمر من باید بیام به اندازه 1/2 دور سینه به اضافه میزان آزادی که دارم رو انتخاب بکنم. ببین الان دور سینه رو من به دست آوردم 1/2 شده 46. الان این 46 کیپ بدن منه. من میخوام یک مقدار آزادی به این لباس بدم. خب این آزادی میتونه بین 4 سانتی متر تا 8 سانتی متر 9 سانتی متر متفاوت باشه. بستگی به این داره که شما میخواید چه لباسی رو بدوزین. اگر شما میخواید یک شمیز بدوزین کل آزادی که به دور سینه‌تون میدین 8 سانتی متر عدد مناسبیه. چون من اینجا الگویی که دارم میکشم الگوی 1/2 8 رو تقسیم بر 2 میکنم میشه 4 سانتی متر. پس من به این خط سینم 1/2 خط سینم 4 سانتی متر آزادی میدم. اگر میخوام یه مانتویی بدوزم که نه خیلی گشاده یا یک مثلا لباس کیمونویی بدوزم که خیلی گشاده میتونم تا 10 سانتی متر یا 12 سانتی مترم به کل دور سینم آزادی بدم. من الان میخوام این الگو رو مثلا برای یک شمیز طراحی کنم که آزادی معمولی و متوسطی باشه، خیلی گشاد نباشه. پس 8 سانتی متر من به کل دور سینم آزادی میدم. این خط 1/2 سینه است. پس باید 1/2 آزادی رو هم بهش بدم، یعنی به اضافه 4 سانتی متر من از نقطه 2 به اندازه 1/2 دور سینه به اضافه این 4 سانتی متر آزادی جلو میام و علامت میزنم. 1/2 دور سینه من شده 46 به اضافه 4 سانتی مترش میکنم میشه 50. پس الان این خط 2 که اینجا رو میزنم نقطه شماره 4 2 به 4 به اندازه 50 که حالا این نقطه 4 رو به بالا و پایین گونیایی میکنم. الان عرض کادر من بسته شد. من میام و این خط 1/2 دور سینه به اضافه 4 که کردم یعنی خط 2 به 4 رو نصف میکنم و به سمت بالا این رو به صورت یک خط صاف گونیایی میکنم. نیاز نیست این رو خیلی تا بالا ببریم تا یک مقداری که بعد بخوایم سایر خطوط رو بکشیم. سمت راست الگو میشه برای بالاتنه پشت و سمت چپ میشه برای بالاتنه جلو. من ابتدا میام و بالاتنه پشت رو رسم میکنم. در ادامه باید خط کف حلقه رو پیدا بکنم. میام فاصله 1/2 رو هر چقدر که بود نصف میکنم. فاصله 1/2 برای من 40 سانت بود. نصفش رو پیدا میکنم میشه 20 سانتی متر. اینجا رو میذارم نقطه A. از نقطه A به اندازه 0 تا 3 سانتی متر من میام به سمت پایین. خب حالا چه موقع 0 و چه موقع 3 سانتی متر بعد بیام پایین؟ اگر که شما میخواین از لباسهای کشی استفاده کنید این الگو رو دارید برای یک پارچه‌ای طراحی میکنید که اون پارچه کشیه. شما دیگه نیازی نیست از نقطه A پایین بیاین. همین نقطه A رو به داخل کادرتون گونیایی میکنید و میشه خط کف حلقه.
اگر میخواین نه یک تاپ بدوزین، یک سارافان آستین حلقه‌ای بدوزین، یک لباس آستین حلقه‌ای بدوزین که آستین نداره، شما به اندازه 1 سانتی متر میاین پایین، چون نباید زیاد کف حلقه رو گشادش بکنیم که زیر دست مشخص باشه، زیر بغل مشخص باشه. اگر میخواید یک شمیز بدوزید، یه شمیزی بدوزید که آستین داره، به اندازه 2 سانتی متر بیاید پایین. حالا نه، میخواید یه لباس خیلی آزاد بدوزید یا اصلا میخواین یک سارافونی بدوزین که قرار زیر اون یک شمیز پوشیده بشه، یک بلوز دیگه پوشیده بشه، خب باید یک مقدار کف حلقه رو پایینتر باز برین و عدد 3 رو انتخاب میکنید. چون من میخوام این لباس رو برای این الگو رو برای شمیز طراحی بکنم، پس از نقطه A به اندازه 2 سانتی متر پایین میام و اینجا رو میذارم نقطه شماره 5 و نقطه 5 رو به داخل الگو به سمت چپ الگو گونیایی میکنم. این خطی که اینجا داشتم رو گفتم تا بالا امتداد ندیم، تا جایی امتداد میدیم که این خط کف حلقه رو قطع بکنیم. مرحله بعدی پیدا کردن خط کاروره. میام نقطه 1 به A رو، کاری به نقطه 5 ندارم، 1 به A رو تقسیم بر 3 میکنم. این فاصله رو تقسیم بر 3 میکنم. این فاصله برای من عدد 20 بود، میشه 6 و 6 دهم. من 6 و نیم در نظر میگیرم و از قسمت پایین میرم بالا و این نقطه هم میشه نقطه شماره 6 و نقطه شماره 6 رو هم به سمت چپ گونیایی میکنم. پس این شد خط حلقه، کف حلقه، این شد خط کارور. حالا نقطه 1 رو هم به سمت داخل مجدد گونیایی میکنم و اون هم میشه خط گردن. نقطه شماره 1 رو خیلی گونیایی نمی کنیم، یک مقدار خیلی کم گونیایی میکنیم. خب حالا روی خط شماره 1 به اندازه مقدار گردنی که داشتم، این مقدار گردنی که با فرمول به دست آورده بودم، جلو میرم و علامت میزنم. از این علامت به اندازه 2 سانتی متر ثابت صاف بالا میرم و حالا هلال گردن یقه پشت رو طراحی میکنم. وقتی که دارین هلال گردن رو طراحی میکنین، از همین ابتدا نباید تیزش کنین، باید به اندازه 1-2 سانت ابتدای کارتون روی خطتون بغلطه. حالا روی خط کارور به اندازه 1/2 مقدار کارور، ببینید 1/2 کارور رو من 19 به دست آوردم، به اضافه 0 تا 1 سانتی متر جلو میرم. اگر لباس شما لباس کشیه، شما نیازی نیست 1/2 کارور رو به اضافه عددی بکنید. اگر لباستون یک شمیزه، یک لباس معمولیه، 1/2 کارور رو به اضافه نیم میکنید و اگر یک لباس خیلی آزاده، 1/2 کارور رو به اضافه 1 سانت میکنید. من الان 1/2 کارور که 19 رو، که عدد 19 رو به اضافه نیم میکنم چون برای شمیزه و میشه 19 این علامت رو که نقطه شماره 7 میشه به بالا و پایین گونیایی میکنم. از محل برخورد خط شماره 7 و خط 1، یعنی از اینجا به اندازه 1.5 سانتی متر پایین میام. این 1.5 برای شیب سرشانه پشته و انتهای گردن رو به این عدد میکشم و یک مقدار هم امتدادش میدم. روی این خطی که الان دیگه خط سرشانه است، میزان سرشانه رو پیدا میکنم. حالا میزان سرشانه الان برای من عدد 13 است. اگر میخواین یک کت یا یک لباس رسمی، یک لباسی که قراره سرشانهش زیرساز بخوره، قراره که ایستایی خوبی داشته باشه، برای اون دارین الگو رو میکشین، سرشانه‌تون رو به اضافه نیم سانت بکنید. یعنی اگر سرشانه شما 13 است، شما به اضافه عددی که انتخاب میکنین روی این خط 13.5. اما اگر نه، یه شمیزه، یه لباس خیلی معمولیه، شما میتونین همون عدد سرشانه رو از اینجا جلو برید و پیدا بکنید. این عدد سرشانه میتونه بیرون این خط 7 بیفته، میتونه روی 7 بیفته، میتونه داخل خط 7 بیفته، به سمت داخل بیفته. ببینید مثلا ممکنه اینجا بیفته. اگر که بیرون از خط 7 افتاد، یعنی اگر تو این محدوده سبز رنگ بود یا روی خود خط 7 بود، شما مشکلی ندارین و میتونید حلقه آستینتون رو رسم کنید. اما اگر که این خط میزان سرشانه افتاد سمت داخل، یعنی عدد این رنگ قرمز شد به سمت داخل افتاد، این یعنی اینکه شخص ایراد اندامی کارور
بزرگتر از سرشانه داره، سرشانش کوچیکه و شما باید این ایراد اندامی رو روی الگوتون برطرف کنید که من قبلا توی یک آموزش رفع ایراد اندامی کارور بزرگتر از سرشانه یا سرشانه کوچکتر از کارور رو براتون گذاشتم. لینکش بالا هست. توی توضیحاتم لینک رو قرار میدم که اگر با این مشکل روبرو شدین از اون آموزش بتونید استفاده کنید. حالا برای من الگویی که دارم میکشم این خط سبز رنگ شد. خط سبز رنگ رو وصل میکنم به اینجا، به نقطه شماره 7 و بعد به صورت هلال به کمک دست یا پیستوله وصلش میکنم به خط پهلو. الان این خط پهلوه. موقعی که میخوام این هلال رو وصل بکنم شما حتما باید این انتها به اندازه 1 سانتی متر روی خط بغلطه، روی خط کف حلقتون. نباید از همون بالا یه دفعه نوک چیز بشه. به این صورت من خط حلقم رو طراحی میکنم. قسمت پشت تا اینجا تکمیل شد. حالا بریم برای قسمت جلوی الگومون. برای قسمت پیش یا جلوی الگومون از خط کمر، یعنی از نقطه 4، من با یه ماژیک دیگه قسمت جلو رو طراحی میکنم. از نقطه شماره 4 به اندازه قد بالاتنه پشت به اضافه اختلاف بالاتنه پشت و جلو. ببینید الان قد بالاتنه پشت 40، دور سینه برای من 92. پس اختلاف بالاتنه پشت و جلو میشه عدد 3. میام این قد بالاتنه پشت که 40 رو به اضافه این اختلاف 3 سانت میکنم و از نقطه 4 بالا میرم. حواستون باشه باید از نقطه 4 و از خط کمر این مقدار رو بالا برین. اینجا رو بالا میرم و نقطه شماره 8 میذارم. نقطه شماره 8 رو یک مقدار خیلی کم به سمت راست گونیایی میکنم. روی خط شماره 8 به اندازه دور گردنی که داشتم 6.14 علامت میزنم. نقطه 9 به اندازه دور گردن به اضافه 1 سانتی متر پایین میام. پس به اندازه دور گردن رفتم جلو، به اندازه دور گردن به اضافه 1 سانت میام پایین، یعنی 6.14 به اضافه 1 میشه 7.14 و این دوتا نقطه رو اینجا میذارم نقطه شماره 10 به هم دیگه وصل میکنم. برای وصل کردنش هم ابتدای این قسمت رو به اندازه 1 سانتی متر گونیایی میایم، اینجا هم گونیایی و صاف میایم و بعد این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنیم. این هم از هلال گردن جلو. خب شیب سرشانه، به خاطر اینکه ما توی این الگو پنس سرشانه نداریم باید بیشتر از قسمت پشت باشه، چون اگر بیشتر نباشه پهلوهای لباس و زیر دست لباس ریزش پیدا میکنه. من میام و از این خط شماره 8 که داشتم به اندازه 3 سانتی متر پایین میام و اینجا رو علامت میزنم. حالا این علامت 3 سانت رو یه مقدار خیلی کم به این صورت گونیایی میکنید. در ادامه کاری که باید بکنم اینه که باید پهنای کف حلقه رو هم در قسمت پیش به دست بیارم. من باید از این نقطه، از محل برخورد خط شماره 7 با خط کف حلقه که اینجا رو مثلا میذارم نقطه B، باید یک عددی رو به سمت داخل الگو بیام که اون عدد بشه پهنای کف حلقه برای الگوی پشت و الگوی جلو. خب این عدد چه عددیه؟ این عدد به اندازه 1/5 2/4 یا پهنای کادرم. این پهنای کادر شما هر چقدر که بود 1/5 رو به دست میارید و بعد به اضافه 1.5 عدد ثابت میکنید. الان پهنای کادر برای من 50 بود، تقسیم بر 5 میکنم میشه 10 و بعد 10 رو به اضافه 1.5 میکنم میشه 11.5. از نقطه B به اندازه 11.5 علامت میزنم و اینجا رو مثلا میذارم نقطه C. نقطه C به B میشه پهنای کف حلقه ما و این عدد C رو، این نقطه C رو به بالا من گونیا میکنم، به این خطچینی که کشیدم گونیا میکنم. حالا باید عدد سرشانه رو از نقطه 9 جوری به دست بیارم که بیاد و به این عدد 30 بخوره. ببینید من سرشانم 13 دیگه. برای قسمت جلو نیازی نیست که ما سرشانه رو به اضافه مقداری بکنیم، حتی اگر قسمت پشت رو به اضافه مثلا نیم سانتی متر کرده باشیم. عدد 13 رو جوری پیدا میکنم که به این دوتا خط عمود، این خط عمود و این خط سی عمود برخورد بکنه. به این صورت من الان سرشانه رو پیدا کردم. خب حالا میام روی خط کارور
به اندازه 0.5 سانتیمتر داخل میشم، چون میخوام یک مقدار قسمت جلو رو جمع‌تر کنم. من اگر بیام همون کار رو پشت رو برای جلو در نظر بگیرم، ممکنه یک مقدار بغضی داشته باشه لباس من. پس میام به اندازه 0.5 سانتیمتر داخل میشم و حالا این نقطه رو بین علامت 0.5 سانتیمتری وصل میکنم و بعد هم به خط کف حلقه‌ای که دارم با پیستوله یا با کمک دست ابتدای کف حلقمون هم باید حالت مماس داشته باشه، با خطمون نباید یک دفعه نوک‌تیز شده باشه. به این صورت الگوی قسمت جلو هم قسمت بالاش طراحی میشه. حالا باید بیایم اصلاحات رو روی خط باسن انجام بدیم. فعلا به خط کمر کاری نداریم، میایم سراغ خط باسن. میام 1/2 دور باستنی که به دست آوردم رو در نظر میگیرم. عدد 50 شد اینجا، چون الگو 1/2. حالا باید بهش آزادی بدم. آزادی هایی که میدم باید متناسب باشه. شما نمیتونین مثلا به خط باسن، به خط سینه‌تون و کاراتون آزادی بدین ولی بگین میخوام باسنش باسن جذبی باشه یا کمر جذبی باشه. باید به یک میزان و یک نسبت این آزادی هاتون در کل الگوتون پخش بشه. میتونم به خط باسنم هر چقدر به خط سینه آزادی دادم به خط باسنم آزادی بدم، یا نه متر رو میذارم دور باسن ببینم دوست دارم چقدر آزاد باشه. 8 سانتی متر، 10 سانتی متر، 12 سانتی متر، متری که دور باسن حلقه زدم رو تکونش بدم ببینم آزادی مورد نظرم چقدر این متر گشاد باشه برای من خوبه. مثلا میبینم که 8 سانتی متر کل این دور باسنم اگر آزادی داشته باشه عدد مناسبیه. این 8 سانتی متر برای کل باسنه. من دارم الگوی 1/2 رو رسم میکنم. پس اون 8 سانتی متر تقسیم بر 2 میشه و میشه 4 سانتی متر. پس من میام به این 50 عدد 4 رو اضافه میکنم و میشه 54. پس این خط باید 54 باشه. اما این خطی که من اینجا دارم عدد 50. پس من اینجا کم دارم، باید بهش اضافه بکنم. برای اینکه کارم راحت تر باشه میام خط پهلو رو برای بالاتنه جلو و بالاتنه پشت از همدیگه جدا میکنم و ادامه کار رو به صورت تک تک انجام میدم. برای اینکه بتونم آزادی ها رو بدم به قسمت پهلوی الگوهای تیکه کاغذ رنگی چسبوندم. خب حالا میایم سراغ دور باسنمون. 1/2 دور باسن ما شد 50 که اومدیم به این 1/2 4 سانتی متر گفتیم میخوایم آزادی بدیم که گفتیم اینجا خط کم داریم، دور باسنمون 50. پس من اومدم از خط پهلوی رو قیچی کردم. 4 سانتی متر میخوام به این 1/2 آزادی بدم. این 4 سانتی متر هم برای قسمت پشت هم برای قسمت جلوه. یعنی 4 سانتی متر 2 سانتی مترش میشه برای قسمت پشت، 2 سانتی مترش میشه برای قسمت جلو. من میام خط باسن رو به اندازه 2 سانتی متر به سمت بیرون امتداد میدم. از این قسمت هم به اندازه 2 سانتی متر امتداد میدم که در نهایت میشه همون 4 سانتی متر و به خط کف حلقه وصل میکنم. اینجا هم این رو به خط کف حلقه وصل میکنم. خب حالا میام سراغ قد لباس. من میخوام به قد لباسم اضافه بکنم. وقتی میخوایم به قد لباس اضافه کنیم قد رو به این صورت اوریب وصل میکنیم. میام فاصله 3 مثلا اینجا رو میذارم نقطه دی، فاصله 3 به دی رو اینجا رو اندازه میزنم از نقطه 3. یه خط صاف میکشم تا پایین هر چقدر که میخوام قد لباسم باشه. مثلا میخوام 10 سانتی متر به قد لباسم اضافه کنم، 10 سانتی متر میام پایین. حالا از اینجا فاصله 3 به دی رو اندازه میگیرم، هر چقدر که بود میام اینجا علامت میزنم و این دوتا رو همدیگه وصل میکنم. منظورم اینه که باید فاصله 3 به دی با این فاصله پایین لباس به یک اندازه باشه. نباید حالت فون پیدا کنه مگر در مدل هایی که میخواین لباستون رو فون کنین. برای این قسمت هم به همین ترتیب هر چقدر که به قسمت پشت اضافه کردین به قسمت جلو هم اضافه میکنیم. خب حالا میام سراغ خط کمر. اون قسمت ها رو من قیچی بکنم. روی خط کمر این الگوی بدون پنسه، الگوی آزادیه. میتونه به همین صورت صاف باشه، کمر شما کمر آزادی باشه. اما گاهی وقتا شما دوست دارین یک مقدار مثلا شمیزی که میدوزین شمیز آزادی باشه ولی دور کمرش هم یک مقدار حالت اندامی یا حالت فرم قوس رو داشته باشه. شما مجازین به اندازه 3 سانتی متر، نهایتا 3 سانتی متر، حد اکثر 3 سانتی متر روی خط
کمر در هر دو طرف داخل بشین و این نقطه رو به کف حلقه و از پایین به قد لباستون وصل کنین. بیشتر از 3 سانت اجازه ندارین شما این کار رو بکنین مگه اینکه پاچتون کشی باشه، چون اگر بیشتر از 3 سانت این قسمت رو شما خالی بکنین وقتی که لباستون رو دوختین کاملا قسمت کمر لباستون کشیدگی پیدا میکنه. پس اون قسمت ها رو فقط تا 3 سانتی متر مجازید که یه پنس کوچیک بگیرید یا گودی کمر رو بگیرید. و نکته مهم دیگه این که شما اگر برای قسمت جلو این کار رو انجام دادین برای قسمت پشت هم باید این کار رو انجام بدین. من بعضا دیدم که شخص میاد از قسمت جلو این 3 سانت رو میگیره ولی قسمت پشت رو آزاد میذاره. هر دو قسمت باید به یک اندازه این مقدار گودی گرفته بشه. خب این الگویی که گفتم مناسب تمام سایزها هست و شما میتونین از این الگو استفاده کنین. اما وقتی سایز میره بالاتر، مثلا سایز 42 به بالا میشه، شما اگر چون اینجا شما فضای سینه ندارین، پنس سرشانه ندارین، اگر الگو رو به همین طریق بکشین ممکنه پهلوهای لباستون یه مقدار ریزش پیدا کنه توی سایزهای بالاتر. پس بهتره که ما یک پنس خیلی کوچیک کمفور یا پنس فرانسوی اینجا داشته باشیم که یک مقدار ریزش پهلوی لباس رو بگیره. خب برای اینکه این پنس رو طراحی کنم ابتدا میام این پهلوهایی که اضافه است رو خالی میکنم و در ادامه بهتون میگم که به چه طریق باید عمل کنم. که پنس کمفور رو طراحی بکنم میام و از خط CFی که دارم اینجا خط CF خط مرکز جلوه به اندازه 1/2 فاصله سینه‌ای که به دست آوردم جلو میرم و علامت میزنم. الان 1/2 فاصله سینه رو طبق فرمول ما محاسبه کردیم، این رو علامت میزنم. از گوشه سرشانه نقطه شماره 9 هم به اندازه بلندی سینه پایین میام که میشه 26. سر متر رو میذارم یا خطکش رو میذارم روی نقطه 9 و عدد 26 رو پیدا میکنم. این عدد 26 رو یک مقدار به سمت چپ به سمت راست میکشم که برسه به این عدد نوک سینه. اینجا میشه این نقطه که اینجا داریم میشه مرکز سینمون. پس ببینید به اندازه بلندی سینه پایین اومدم، به اندازه 1/2 فاصله سینه رفتم و این نقطه میشه نقطه مرکز سینه. خب حالا میام روی حلقه‌ای که دارم گودترین قسمت حلقه رو مشخص میکنم. اینجا رو به اندازه 1 سانتی متر اول که این خط رو وصل میکنم به مرکز سینه و بعد به اندازه 1 سانتی متر به سمت بالا میرم و یه پنس لقه میگیرم. به این صورت. حالا از کف حلقه به اندازه 5 سانتی متر پایین میام. از کف حلقه 5 سانتی متر پایین میام و این علامت رو هم وصل میکنم به مرکز سینه. حالا این خط و این خط رو قیچی میکنم و این پنس لقه رو منتقل میکنم به زیر حلقه. حالا این رو میبندم و این پنس لقه منتقل شد به زیر سینه. همین پنس کوچیک وقتی شما روی لباستون این پنس رو ببندی از ریزش پهلوی لباستون تو سایزهای بالا جلوگیری میکنه. اگه سایزتون تا 42 اصلا نیازی نیست به این کارو که بخواین این کار رو انجام بدین، ولی سایز 42 به بالا ما باید قسمت پهلوی لباس ریزشش رو بگیریم چون حجم سینه بزرگ میشه و ما اینجا هم پنس سرشانه نداریم. اگر این پنس زیر حلقه رو نبندیم پهلوهای لباستون ریزش پیدا میکنه. یه پنس خیلی کوچیکه که موقع دوخت روی لباس این گرفته میشه. خب آرایش میکنم قسمت حلقه رو و دیگه قسمت حلقه رو اضافاتش رو میتونم قیچی بکنم. برای دوختش هم نکته دوختش اینه که شما موقعی که میخواین بدوزین پنس رو تا نوک سینه نمیدوزین، 2 سانتی 3 سانتی متر کوتاه‌تر میدوزین. مثلا اگر پنس سینه‌تون تا اینجاست شما تا اینجا نمیدوزین، تا اینجا رو میدوزین. 2 سانتی متر 3 سانتی متر میاین پایین‌تر و تا اینجا رو میدوزید. خب حالا نکته مهمی دیگه که باید توی این الگو رعایت کنم اینه که ما باید سرشانه پشت رو
1 سانت بدیم به سمت بالا و سرشانه جلو رو 1 سانت بدیم به سمت پایین و در واقع سرشانه رو میچرخونیم که از کشیدگی لباس، وقتی لباس رو دوختیم، از کشیدگی سرشانه به سمت عقب جلوگیری کنیم. الان من سرشانه جلو رو 1 سانت میدم به سمت پایین، این دیگه دور ریز میشه. سرشانه پشت رو هم 1 سانت میدم به سمت بالا. خب حالا میام گردن رو آرایش میکنم، میزان سرشانه رو دوباره کنترل میکنم که عددش درست باشه و سرشانه جدید سرشانه بالایی میشه. دور تا دور الگو رو قیچی میکنم و توضیحات تکمیلی رو بهتون میدم. خب این از الگوی بدون پنس ما که به یک روش تقریبا شبیه روش مولر اما آسانتر و مناسب با همه سایزها طراحی شد. شما میتونید از این الگو در انواع شومیزها، تونیکها، مانتوها و حتی پالتوها استفاده کنید. میتونید این الگوها رو به الگوی کیمونو هم تبدیل کنید. الگوی این آستین رو جلسه بعد بهتون آموزش میدم که یک الگوی آستین بسیار حرفه‌ای و بدون نقصه. البته میتونید برای این الگو از آستین بدون پنس مولر هم که قبلا آموزشش رو توی کانال گذاشتم و شما ویدیوش رو بالا دارید مشاهده میکنید استفاده کنید.